قراره برف بیاد. آره درست شنیدی. منم به خاطری که احتمال داره برف برای ما مشکلاتی ایجاد کنه از دوست خودم، از کارشناس امور برفی آقای مطلع بفرمایش. سلام قربان. سلام. از اون جایی که در سالهای گذشته بارش برف سنگین برای ما یه سری مشکلاتی رو ایجاد میکرد، ما نشستیم فکر کردیم که چیکار بکنیم. در سالهای گذشته برای جلوگیری از لغزندگی سطوح معابر می اومدن از نمک استفاده میکردن. حالا من یه پیشنهاد دارم، ما عوض نمک میایم از شکر استفاده میکنیم. بله این خودش یه نوآوریه در این زمینه. ما میتونیم این شکر رو با برف مخلوط بکنیم در یه بسته‌بندی‌های خیلی خیلی شکیلی، اینو یختر بهشتش بکنیم، نهایتا میتونیم صادرش بکنیم. در رابطه با در راه موندگان، وقتی که برف میاد، برف سنگین میاد، این سرویس های نقلیه عمومی دچار مشکل میشن یا اصلا پیداشون نیست یا خراب میشن یا به هر حال از سرویس خارج میشن. من پیشنهاد دارم ما بیایم این احشام سرگردان رو جمع آوری بکنیم، یا بیایم یه نزدیک 1000 تا اسب اصلا کرایه بکنیم. آقا چه اشکالی داره؟ بیاریم اینا رو. اینا رو میاریم به صورت سورتمه استفاده میکنیم، اتوبوس‌ها رو میکشن یا گاری میبندیم بهشون که این مسافرها رو بنده خدا رو برسونن به منازلشون. راهکار بعدی، عزیزان توجه داشته باشه، هر کسی از الان مأمور تعداد 10 رأس اسب رو جمع آوری بکنه برای این روز در نظر داشته باشه. دیگه بحث نکنید، برید دنبالش دیگه. نمیشه دیگه نداریم، باید انجام بدیم. راهکار بعدی اینه که ما میتونیم به وسیله سیستم گرمایش از کف رو ما میتونیم انجام بدیم در زیر سطوح آسفالتمون. اینجوری برف آب میشه، ما هم دیگه برفای اینقدر نداریم. و اما آخرین راهکار که نه، شاهکار. آقا این راهکار آخری نیاز به تامین بودجه کافی داره عزیزان من. چنانچه بودجه مکفی برای این امر تخصیص داده بشه، ما میتونیم شهر خودمون رو سرپوشیده کنیم. آقا واقعا تشکر میکنیم از مهمان گرامی ما آقای مطلع. مقدمت گرامی باد.